الو السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. لطفا خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ آقای انصاری از اهواز. اسمتون؟ عبدالرحمن. آقای عبدالرحمن بفرمایید برادر عزیز. آقای انصاری خسته نباشید. سلامت باشید بیننده گرامی. خوبی؟ الحمدلله. آقا ما شیعه هستیم، میخوام سنی بشیم ان شاء الله. الله اکبر. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. الله اکبر. آقا عبدالرحمن چه چیز سبب شد که شما این مذهب باطل رو ترک بکنید؟ والله الان تقریبا 2 ماه برنامه‌تون رو می‌بینیم. الان 2 ماه که برنامه‌تون رو می‌بینیم همش اهل تشیع باطل، دروغ و تلبیس و کلکه. الله اکبر. الله اکبر. آقا عبدالرحمن یک نکته‌ای که خیلی از این آخوندا ادعا میکنن که اینایی که میان اعلان هدایت میکنن خاصتا از اهواز اینا دروغه، اینا خود سنیایی هستن که میان به دروغ میگن که ما شیعه بودیم سنی شدیم. نظرتون در مورد این حرف چیه؟ والا ما شیعه‌ایم. خب الان از همین لحظه به دین محمد، به دین الله، به دین اهل سنت پناه آوردیم. الله اکبر. الله خب هر کی کلک دروغ اهل تشیع دارن خدا بکریم. بعدن تقریبا 20-22 نفر از بچه‌های اهواز که نماز تراویح داشتن میخوندن همه رو گرفتن، همه رو گرفتن. الله. ما هم خبر نداریم. الله المستعان. آقا عبدالرحمن شما عرب هستید؟ بله. چه پیامی دارید برای برادران و خواهران عربتون به زبان عربی اگر بیان بفرمایید؟ چشم. ارجو من شيعة الأحواز كلهم يستننون على دين نبي محمد ان شاء الله، كلهم يستننون. هذا دين شريف. الله. دين الشيعة كلك، كذب، كلاوات، تلبيس. دين الشيعة الله. ياخذون فلوس كم يعني صيغه ومتعه، غير المتعه ما عندهم، كله كذب وكلاوات الشيعة. والحمد لله والشكر. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. الله اكبر. جزاك الله خير يا اخي المبارك اخي عبد الرحمن. اسال الله لك التوفيق في الدنيا والاخره. بارك الله فيك. جزاك الله خير. جزاك الله بس خير. حفظك الله. في امان الله اخي. في امان الله اخي. في امان. السلام عليكم.